ایران در میانه قرن دوم پیش از میلاد، یعنی حدود 2200 سال پیش، یک سرزمین پر از آشوب، ناامیدی و آشفتگیه. در دربار ایران دیگه 200 سال کسی پارسی صحبت نمیکنه. قبایل کوچروی مهاجم از شرق و شمال شرقی به شهرهای ایران زمین حمله میکنن و خانه و زندگی و مزارع و بازارهای مردم رو آتش میزنن و غارت میکنن. ثروت شهرها رو به یغما میبرن و پشت سرشون زمین سوخته باقی میذارن. در داخل اما حاکمان کوچک و بزرگ محلی اعلام خودمختاری و استقلال میکنن و هر که دستش میرسه تکه‌ای از سرزمین‌های تحت حاکمیت اشکانیان رو به نام خودش سند میزنه. بی‌ثباتی داخلی زمینه رو برای حملات خارجی فراهم کرده بود. در غرب، بابل که زمانی یکی از مراکز مهم تمدن بود، اکنون به دست فرمانروایان محلی و شورشی افتاده. قدرت مرکزی در ایران ضعیف شده. اوضاع اصلا تعریفی نداره. مردم با خودشون میپرسیدن چه بر سر ما میاد؟ آیا دوباره قراره یک نیروی خارجی بر ما مسلط بشه؟ آیا این پایان موجودیتی به نام ایرانه؟ این قصه پرآشوب از اونجا شروع شد که یونانیان و مقدونیان با شکست هخامنشیان ایران رو اشغال کرده بودند. خاندان اشکانیان پارتی با تلاش‌های بسیار موفق به ایجاد یک امپراتوری بزرگ شده بودند، اما با مرگ اردوان دوم شرایط داخلی کشور به شدت بی‌ثبات شده بود. این تصویر رو ببینید. این نقشه حکومت اشکانیان در همون دوره آشوبناکه. لابد فکر میکنید که درست همین جای تاریخ بود که اشکانیان به پایان خودشون رسیدن. کاملا اشتباه میکنید، چون قراره امروز از کسی بشنویم که نه تنها جلوی نابودی رو گرفت، بلکه ایران بیمار و زخم خورده رو طوری رهبری کرد که رومیان با اون همه افاده و دبدبه و کبکبه هم از رویارویی باهاش هراس داشتن. به ساعت صفر مقتدرترین، هوشمند و دانا مردی از آریا، شاه شاهان، شاهنشاه ایران، زنده کننده نام ایران باستان و شکوه هخامنشیان، مهرداد کبیر، خوش آمدید. امروز قرار از مردی بشنوید که هرگز چیزی ازش نشنیدید. همه ما قصه شکست هخامنشیان و روی کار اومدن سلوکیان رو کم و بیش شنیدیم. قصه از این قرار بود که سلوکوس، یکی از فرماندهان سپاه مقدونی، بعد از مرگ اسکندر حکومت ایران به اون رسید و اون پایه‌گذار سلسله سلوکیان در ایران شد. در دوره سلوکیان بود که باورهای یونانی و هلنیستی در سراسر ایران رواج پیدا کرد. در واقع به نوعی زبان و فرهنگ یونانی به اجبار حاکمان به خورد مردم ایران داده شد و به نوعی میراث تمدن با شکوه هخامنشیان نابود شده بود. دیگه کسی از شکوه هورمزدی، از اقتدار و صلابت هخامنشیان ایرانی صحبت نمی‌کردند. خلاصه یک قرن تلخ در ایران سپری شد تا اینکه یک شخص از قوم پارت، از تیره سکاهای آریایی و رئیس اتحادیه داهه یا داها که مردی بود از بزرگان قبایل پارتی، در صحنه تاریخ حضور پیدا کنه. ارشکا یا ارشکا یا با تلفظ پارتی اشک اول شروع کرد به مقابله با سلوکیان و بالاخره با شکست سلوکوس دوم به طور رسمی سلسله اشکانیان رو تأسیس کرد و بعد از یک قرن مجدداً یکی از اقوام ایرانی حاکمیت ایران رو از خارجی ها پس گرفت. اون شرایط بغرنجی که اول ویدیو ازش صحبت کردم 110 سال بعد از ارشک به وجود اومده بود. در همین شرایط بود که یکی از مهمترین افراد در تاریخ ما که هویت ایرانیمون رو بسیار بهش مدیون هستیم به تخت نشست. شخصی به اسم مهرداد دوم، فرزند اردوان دوم. او به تخت نشست، اما چه به تخت نشستنی،
درست در لحظه به قدرت رسیدن مهرداد، شکست‌های تحقیرآمیزی در شرق و غرب ایران اعتبار و جایگاه امپراتوری اشکانی رو از بین برده بود. نه تنها از شرق و غرب ایرانیان تحت فشارهای نیروی خارجی بودند که در داخل مرزها هم اوضاع به یک ولبشو شبیه بود و همه چیز در آستانه فروپاشی. مهرداد دوم در ابتدا باید تکلیفش رو با قلمروهایی که سر به شورش گذاشته بودند و حاکمانی که دیگه فرمان نمی بردن مشخص میکرد. اول حاکم الیمایی که سر ناسازگاری با اشکانیان داشت رو از بین برد و سرزمین الیمایی که همون محدوده ایران بود رو ضمیمه امپراتوری و مطیع حکومت خودش کرد و ترتیبی اتخاذ کرد تا در هر کجای ایران هر کسی اعلام نافرمانی کرده بود سر جاش بشه. نظم و ثبات بعد از حدود 1 سال در داخل امپراتوری برقرار شد. در دوران مهرداد دوم بود که بعد از حدود 200 سال دوباره زبان پارسی به عنوان زبان رسمی در دربار و در مکاتبات اداری به کار گرفته شد. این زبان که به خط پهلوی نوشته میشد وسیله‌ای بود برای حفظ و انتقال فرهنگ و ادبیات ایرانی. مهرداد دوم از نویسندگان و شاعران و متفکران پارسی و مادی هم دوره خودش دعوت کرد تا با حکومت همکاری بکنند. مهرداد دوم که خودش رو وارث فرهنگ کهن ایرانی میدونست، سیاست‌هایی رو برای زنده کردن آیین‌های کهن ایرانی مثل آیین مهر و مذهب زرتشت در پیش گرفت. مهرداد از طریق حمایت از معابد زرتشتی و نیایشگاه‌های آیین مهری و ترویج آموزه‌های این ادیان آریایی هویت دینی ایرانی‌ها رو که تحت هجوم افکار هلنیستی و یونانی بود دوباره احیا کرد. علاوه بر این مهرداد به توسعه هنر و معماری ایرانی پرداخت. دستور ساخت بناهای باشکوهی رو در سراسر امپراتوری صادر کرد. زبان پارسی میانه و در بعضی جاها زبان پارتی و خط پهلوی در دوران مهرداد بود که رونق گرفت و به عنوان زبان رسمی و اداری به کار گرفته میشد. البته در اوایل سلطنتش موضوعات مهم دیگه‌ای هم بود که باید بهش فوراً رسیدگی میشد. چه موضوعی؟ نمیشه وقتی اقوام صحرانشین یکی پس از دیگری به مرزهای شما حمله کنن، کشاورزای شما رو بکشن، محصولاتشون رو بدزدن، شهرها رو اشغال کنن، به کاروانهای تجاری دستبرد بزنن، شما به فکر زبان و دین مردم باشید. سکاها که از قوم‌های مهاجر و جنگجوی شمال شرقی ایران بودند و هم تیره و به نوعی همخون بودند با پارتی‌ها در دوران اشکانیان و به خصوص در این بره از تاریخ بسیار به ایران آسیب وارد کردند و آرامش، امنیت و اقتدار حکومت مرکزی در ایران رو به چالش کشیده بودند. مهرداد دوم با درک اهمیت مقابله با این تهدید جدی در نیمه شرقی ایران ارتشی بزرگ و مجهز تشکیل داد و شخصاً به همراه اون ارتش به سوی شرق حرکت کرد. نبردهای سخت و پرهزینه‌ای در مناطق مختلف شرق ایران رخ داد، اما مهرداد با نبوغ نظامی و استراتژی‌های کارآمدش تونست سکاها رو شکست بده. این نبردها نه تنها مرزهای ایران رو امن کرد، بلکه قدرت و هیبت مهرداد دوم رو به عنوان یک حاکم مقتدر بر سر زبون‌ها انداخت. بعد از این سلسله جنگ‌ها تا سالیان سال کسی معترض مرزهای ایران نشد. اما این فقط بهتر شدن اوضاع در شرق بود. در غرب کشور اخبار خوبی به گوش نمی رسید. یادمون نره که اشکانیان هم بر یک گستره بزرگی حکومت می کردند. گستره از مرزهای چین و هند تا سوریه و لبنان امروزی همه تحت فرمانروایی ایرانیان اشکانی بودند. البته در این دوران حکومت بابل در میان رودان اعلام نافرمانی و شورش کرده بود. بابل سرزمین ثروتمند و افسانه‌ای که شاه شاهان کوروش کبیر بدون جنگ و خونریزی اون رو فتح کرده بود، دوباره به عنوان یک دشمن و یک تهدید جدی برای امپراتوری های ایرانی
سر بلند کرده بود. به همین خاطر مهرداد دوم بلافاصله به سمت غرب حرکت کرد. در این زمان بابل تحت کنترل پادشاهی محلی بود به اسم کاراکین. این شخص استقلال خودش رو از اشکانیان اعلام کرده بود و راهی جلوی پای مهرداد دوم نذاشته بود جز این که با یک لشکرکشی و با یک جنگ سنگین و خونین بابل رو دوباره فتح کنه. این پیروزی نه تنها بابل رو به عنوان یکی از سرزمین‌های مهم به خاک ایران ضمیمه کرد، بلکه بار دیگه در دنیای اون روزگار، در میان مصریان، رومیان و سایر رقبای اشکانیان که ایران 200 سال بعد از هخامنشیان یک بار دیگه به عنوان یک ابرقدرت در دنیا ظاهر شد. ما در چند روز گذشته با استفاده از داده‌های تاریخی، تصاویر مهرداد دوم بر روی سکه ها و با کمک هوش مصنوعی تونستیم بالاخره یک تصویر بسیار نزدیک به واقعیت از چهره مهرداد کبیر، مهرداد دوم رو تولید بکنیم، ایجاد بکنیم و این تصاویر رو الان قراره با هم ببینیم. تصاویری از لحظات مختلف دوره حکومت مهرداد دوم، از لحظه به تخت نشستنش، از لحظه شرکت در نبردها و دلاوری‌هاش. به این تصاویر توجه کنید. امیدوارم ازش لذت ببرید. مهرداد دوم بعد از تصرف بابل به مناطق دیگه‌ای مثل ایلام و خوزستان لشکرکشی کرد. او با شکست دادن شاهان محلی این مناطق رو هم تحت کنترل مستقیم خودش درآورد. این فتوحات تسلط ایران بر غرب و جنوب غربی رو تثبیت کرد و به مهرداد دوم امکان داد بعد از 2 قرن یک حکومت یکپارچه به معنی واقعی کلمه رو ایجاد کنه. شخصیت مهرداد اما همینطور که اشاره شد تک‌بعدی نبود. او فقط یک جنگاور و خونریز نبود، بلکه علاقه عجیبی داشت به یادآوری و بازپروری شکوه هخامنشیان و پافشاری روی اصول هویتی ایرانی آریایی. باور کردنی نیست که در نتیجه سیاست‌های مهرداد دوم چه تأثیر عجیب و شگرفی در انواع اقسام هنر در پهنه امپراتوری پارتها دیده شد. در دوران مهرداد دوم بود که معماری اشکانی به یک سبک منحصر به فرد تبدیل شد که تأثیراتی از دوره هخامنشی، همینطور عناصر بومی ایرانی به ویژه پارتی رو در خودش داشت. این سبک معماری با استفاده از تکنیک‌های ساختی مثل گنبدهای بزرگ و ایوان‌های بلند الهام بخش سبک معماری پرشکوه دوره ساسانیان در ایران شد. وقتی شما یه چیزی رو میشنوید با وقتی که یه چیزی رو میبینید خیلی فرق میکنه. از توجهش به هنر گفتم، به این سکه ها توجه کنید. این سکه ها در زمان مهرداد دوم ضرب شده. باورتون میشه چنین نقوش ظریف، دقیق و تمیزی در 2200 سال پیش بدون دستگاه پرس و CNC و کوره های امروزی به وجود اومده؟ به جزئیات شگفت‌انگیز این سکه که در زمان مهرداد دوم و با تصویر مهرداد دوم ضرب شده توجه کنید. در یک کلام، اگر بعد از هخامنشیان شخصی به اسم مهرداد دوم در ایران نبود، نمیدونیم که آیا چیزی به عنوان سبک معماری ایرانی، سبک هنری ایرانی، مذهب ایرانی آریایی، زبان پارتی یا پارسی باقی میموند که در دوران ساسانیان به اوج خودش برگرده یا نه. این اون بخشی از حرفامه که میگم ما امروز داریم درباره مردی حرف میزنیم که ازش هیچی نشنیدیم.
در واقع حمایت‌های گسترده از هنر و فرهنگ ایرانی و بومی بود که باعث شد دوران مهرداد دوم به عنوان یکی از دوره‌های مهم در تاریخ هنر ایران شناخته بشه. او نه تنها به بازسازی و گسترش امپراتوری اشکانی مشغول بود، بلکه با تقویت فرهنگ و هنر ایران رو به یکی از مراکز بزرگ تمدنی تبدیل کرد. در دوران او بود که نه تنها کشور از نظر امنیت مرزها و ثبات حکومت به دستاوردهای خوبی رسیده بود، که حتی از بعد اقتصادی هم سطح زندگی مردم و ثروت جامعه برخلاف دهه‌های قبلی بسیار بهتر شده بود. میدونید چرا؟ چون در زمان مهرداد دوم بود که جاده ابریشم از داخل ایران کشیده شد، امنیتش تأمین شد، زیرساخت‌هاش برای اتصال به یک شبکه تجاری بزرگ از چین تا روم فراهم شد. و این بسیار کنایه آمیزی که در ایران 10 سال قراره برای ورود زنان به استادیوم زیرساخت فراهم کنیم و هنوز نتونستیم. این راهی که امروز موسومه به جاده ابریشم، این بخشش که از امپراتوری ایران میگذشت، مسیر اصلی تبادل تجاری بین شرق عالم با غرب عالم بود و این مسیر از ایران عبور میکرد و در سر راهش از بسیاری از شهرها و آبادیهای ما و مراکز تجاری ما با تضمین امنیت باعث رونق اقتصادی این مناطق شده بود. در واقع حکومت اشکانیان در زمان مهرداد دوم بود که تمام این مسیر رو با تضمین امنیتش یک مسیر ایدئال برای رد و بدل شدن محموله‌های تجاری و فعالیت‌های اقتصادی می‌کرد. در دوران مهرداد دوم بود که امپراتوری ایرانی اشکانی مجدداً با امپراتوری‌های دیگه به طور رسمی وارد مبادله تجاری و تبادل فرهنگی و اقتصادی شده بود. اشکانیان با امپراتوری‌های چین و روم در واقع همکاری‌های استراتژیک تجاری داشتند و در این حال که با هم رقابت و بعضاً دچار کشمکش و جنگ می‌شدند، اما یک مسیر امن تجاری رو شکل داده بودند. اول ویدیو گفتم میخوام درباره کسی حرف بزنم که رومیان از اون هراس داشتن و ترجیح میدادن که پرشون به پر مهرداد دوم نگیره. این یک فکت تاریخیه. وقتی مهرداد دوم از مرزهای هند و چین تا مرزهای مدیترانه رو به شکل یکپارچه و واحد کنترل میکرد، زد و خورد بین این حکومت مقتدر و حکومت پرفیس و افاده و عالمگیر روم ناگزیر به نظر میرسید. اما اقدامات مهرداد، صلابتش در حکومت و قدرت نظامی و اقتصادی و فرهنگی اشکانیان باعث شد که رومیان در سالهای آینده قراردادهایی رو برای به رسمیت شناختن مرزهای مشترک بین ایران و روم بپذیرند و همین زمینه ساز مراودات تجاری و فرهنگی شد. ناگفته نمانه که اشکانیان که از قبایل پارتی بودند که تیرشون برمیگشت به سکاها، باورمند بودند به آیین مهر و در اون روزگار در روم، در قلب اروپا، باورمندان به آیین مهر هم کم نبودند و شاید بعداً درباره این آیین مقدس و کهن آریایی هم ما یک ویدیو بسازیم. تا اینجا درباره اقدامات مهرداد دوم به شکل بسیار خلاصه و کپسولی صحبت کردیم. مهرداد با تلاش‌های نظامی، سیاسی و فرهنگی خودش ایران رو از بحران نجات داد و امپراتوری اشکانیان رو به یکی از قدرتمندترین و باثبات‌ترین امپراتوری‌های زمان خودش تبدیل کرد. او نه تنها دشمنان خارجی رو شکست داد، بلکه سرزمین‌های از دست رفته رو هم پس گرفت و با احیای فرهنگ
ایرانی نقش بسزایی در تداوم هویت ایرانیان ایفا کرد. اگر در دوره ساسانیان مجدداً شکوه باستانی ما سر از خاک بلند میکنه، مدیون اقدامات ایرانگرایانه مهرداد دومه. تأثیر این آدم انقدر زیاده که متاسفانه در منابع یونانی و رومی بسیار بسیار معروفتر از منابع ایرانی. ما ایرانی‌ها باید از اینکه فقط چند تا اسم معدود رو حفظ بکنیم و هیچ، تأکید میکنم، هیچ شناختی از گذشتگانمون، از بزرگانمون نداشته باشیم، دست برداریم. باید در اولین قدم با سلاح دانش به جنگ جهالت و تیرگی و سیاهی بریم. ممنون که این ویدیو رو تماشا کردید. امیدوارم اگر از دیدن این ویدیوها لذت میبرید کانال ساعت صفر رو سابسکرایب کنید.